سلام و درود به همه شما عزیزان. امیدواریم هر جای این کره خاکی که هستین سالم و سلامت باشید. ویدیوی خیلی مهمی در پیش داریم. میخوایم برای جوانی و پیشگیری از پیری زودرس موارد و نکته ها و مواد غذایی رو بهتون معرفی کنیم که ممکنه برای اولین بار باشه که شنیده باشید. جوانی هم تعریف داره. افرادی هستن که در سن 30 سالگی روحیات و انرژی و جسمشون در حالتی هست که مثل فرد 60 ساله میمونن و افرادی هستن که در سن 60 سالگی روحیات یک فرد 20 یا 30 ساله رو دارن. مهم اینه که اکتیو باشیم، سالم باشیم، پوست خوبی داشته باشیم، امید به زندگی داشته باشیم. افرادی که این روحیات دارن در حقیقت جوان هستن. پس سن یک عدده و مهم نیست ما چند سالمونه. مهم اینه که جسم ما و روحمون در چه شرایطی قرار داره. زندگی قانون باورهاست و رسانه ها هم خیلی به این باورها کمک کردن. میبینیم همه جامعه در سن 50-60 سالگی چربی خون داره، قند خون داره، حالش خوب نیست، موهاش سفید شده، همسایه‌مون، فامیلمون همه همین حالت رو دارن و ما کم کم اینو میپذیریم. خب حالا که دارم سن 40 سال رو رد میکنم باید دیگه طبیعتاً اینو پیش بیاد. لزوما اینجوری نیست که در این سن موهامون سفید بشه، استخوان درد بشیم، قند خون بگیریم. اگه ما باورهامون رو اصلاح کنیم دلیل نداره که به این زودی دچار پیری زودرس بشیم. به ترتیب علتها رو با هم میریم جلو که عواملی که باعث پیری زودرس و فرسودگی جسممون میشن. افرادی که کینه ها رو با خودشون حمل میکنن نمیتونن به راحتی دیگران رو ببخشن. ظلمی در حقشون صورت گرفته، بدی در حقشون شده. درست همه اینایی که شما میگین درست، اما این حمل کردن این ناراحتی ها، بغض، کینه تبدیل به فرسودگی جسممون میشه و جسمو خسته میکنه. دیگران رو ببخشیم، نه اینکه اونا لایق بخشش باشن، ما لایق آرامش هستیم. حداقل به خاطر وجود خودمون این کار رو انجام بدیم. اضطراب و استرس هم از عوامل بعدی هستن. همه میدونیم قصه خوردن جسم رو فرسوده میکنه، اما افراد کمی هستن که به خودشون مسلطن و میتونن اضطراب و استرسشون رو مدیریت کنن و اکتیو و شاد باشن. من هفته پیش با خانمی صحبت میکردم که ایشون 85 سالشون بود. به شدت پر انرژی، صداشون به قدری پر انرژی بود که من کلی ازشون انرژی گرفتم. ایشون میگفتن من نه چربی دارم، نه قند خون دارم، نه غلظت خون دارم، هیچ مشکلی ندارم. تنها مشکل من ضعف بیناییمه. واقعا ایشون فردی بودن که در سن 85 سالگی چون روحیات خوبی داشتن و میگفتن من به این راحتی قصه نمیخورم. هیچ چیزی ارزش قصه خوردن نداره و زندگی رو راحت گرفته بودن و همون آسودگی و راحتی که در زندگیشون داشتن منجر به این شده بود در سن 85 سالگی خیلی اکتیو، امید به زندگی و پر انرژی باشن. پس این امکان پذیره. سن یک عدده، اینو بپذیریم و باورش کنیم. عزیزان، دیدن، شنیدن، لمس کردن و چشایی تمام اینها تغذیه است، چون اکثرا ما فقط توجه به تغذیه چشایی داریم، در حالی که دیدن مناظر ناراحت کننده، فیلم هایی که بار منفی دارن، تمام اینها باعث پیری زودرس میشه. کلماتی که بار منفی دارن، حرفای خوشایندی نیستن. یعنی هر چیزی که ما گوش میکنیم و میشنویم میتونه رو سلامتی ما اثر بذاره و باعث پیری زودرس بشه. خیلی ها عادت دارن حتما باید هر روز اخبار گوش کنن که ببینن چه اتفاقاتی افتاده، در حالی که هیچ کاری از دستشون بر نمیاد باز هم مرتب این کار رو انجام میدن و همون منجر میشه به پیری زودرس. تغذیه خوراکی هم که تأثیر خیلی خیلی زیادی داره در این بخش. غذاهای سرخ شده بیشترین عامل پیری زودرس هستن. شاید با خودتون بگین چرا؟
روغن‌های ناسالمی که برای سرخ کردن غذاها استفاده میشه، علاوه بر اینکه املاح و مواد معدنی و ویتامین‌های اون غذا را از بین میبره، چربی‌های ناسالم باعث خشکی رگ‌ها میشن و این خشکی در تمام سطح پوست ما هم اتفاق میفته و اون تراوت و شادابی پوست رو میگیره، باعث افتادگی پوستمون میشه. دیدین چینی ها و کره ها، این دیگه موضوع جا افتاده است، همه میدونن که چینی ها و کره ها پوست بهتری دارن، چون بیشترین حجم غذایی این افراد غذاهای آبپز و بخارپز هستن. به تعادل استفاده کنیم، یک تعادلی نگه داریم بین غذاهای سرخ شده و غذاهایی که بخارپز هستن. افرادی که گوشت میخورن، به افراط گوشت میخوره، گوشت خون غلیظ میکنه و دقیقا روده های انسان هم چون روده هاش خیلی طول زیادی داره نشون میده ما بیشتر حجم غذامون باید گیاهی باشه، نه اینکه گوشت نخوریم، در حد تعادل استفاده کنیم، چون روده گوشتخواران کوتاهه. اگه گوشت بیشتر و تایم زیادی در روده بمونه میگنده و باعث تولید انواع عفونت ها میشه. به خاطر همین روده انسان طولانی تره، چون مواد غذایی گیاهی هضم آرومی دارن و انرژی و قند و آرام آرام رها میکنن. و مورد خیلی خیلی مهم پرخوری کردن هست. پرخوری انرژی زیادی رو از بدنمون میگیره. وقتی حجم زیادی غذا خوردیم تمام انرژی بدن صرف هضم اون غذا میشه. چربی های نادرست تو بدنمون تجمع پیدا میکنن. خون رسانی به مغز که فرمانده هست و به همه اندام های بدن از جمله پوست کمتر میرسه. وقتی که تغذیه به پوستمون نرسه انتظار داریم که پوست خوبی داشته باشیم، خب بافت‌ها آسیب میبینن و کلاژن سازی هم خوب اتفاق نمیفته. کلاژن همون چیزی هست که پوست و سالم و سرحال و بدون چروک نگه میداره. تا حالا به این قضیه توجه کردین؟ این بار که سوپرمارکت تشریف میبرین باید دقت بیشتری به دور بریاتون و مواد غذایی که در سوپرمارکت هست توجه کنید. مواد غذایی که 1 سال هست داخل اون سوپرمارکت ها مونده اما باز هم خراب نشده، فاسد نشده، چی به اینا میزنن که این همه موندگاریشون بالاست؟ بعد ما انتظار سلامتی داریم در قبال خوردن این مواد غذایی؟ چون نگهدارنده، طعم دهنده هایی که به ظاهر مجاز هستن، افزودنی هایی که میگن مجازه ولی در حقیقت فقط جنبه تجاری داره و به شدت برای سلامتی بدنمون و اندام های رئیسه مضر هست و اندام های رئیسه ما رو به زحمت میندازه، مثل کبد، مثل قلب، کلیه و مغز به دردسر میافتن. از جمله کبد که فیلتراسیون بدن هست و این مواد غذایی که بسته بندی شدن و حاوی مواد شیمیایی زیادی از جمله نیترات ها هستن، سموم زیادی رو تولید میکنن. به هر حال این سموم کاری که انجام میده تو بدن ما تجمع پیدا میکنه و باعث پیری زودرس و مرگ زود هنگام میشه. شکر سفید و قند و غلات بدون سبوسی که در بدن تبدیل به قند میشن. مولکول‌های شکر به پروتئین پوست میچسبن و یه ترکیب جدیدی به وجود میارن به اسم گلیکاسیون که این فرایند ما هر چقدر بیشتر شکر و قند استفاده کنیم بیشتر اتفاق میفته و باعث تخریب پروتئین کلاژن و الاستین میشه. هرچی بیشتر شکر بخوریم بیشتر این اتفاق میفته و پوست اون حالت ارتجاعی و نرم خودش رو از دست میده که مساوی است با انواع چروک ها. اما اگه ما خودمون رو عادت بدیم در حد تعادل از غلات سبوسدار استفاده کنیم که بیشترین املاح، مواد معدنی و چربی‌های مفید زیر پوست این غلات قرار دارن که متاسفانه در کارخانه ها و سیلوها این ازش کاملا جدا میشه و دور ریخته میشه. این بخش ناراحت کنندشه. در حالی که ما اگه سیب زمینی رو با پوست استفاده کنیم، غلات رو با سبوسش استفاده کنیم، هم پرخوری نمی کنیم و هم اینکه ویتامین های گروه B تو بدنمون تأمین میشن.
و این انواع عفونت‌ها جلوگیری میشه. چرا؟ اینکه ویتامین‌های گروه B در اثر فعالیت میکروب‌های مفید ساخته میشن. این میکروارگانیسم‌هایی که به بدنمون خدمت میکنه و این میسر نیست مگر اینکه غلات سبوسدار استفاده کنیم. عزیزان، وجود ویتامین های گروه B و ویتامین E، ویتامین C و ویتامین A بسیار بسیار برای سلامتی پوست ما ضروری هستند. وقتی ما کمبود این ویتامین ها را داشته باشیم، یه سری هورمون ها تو بدنمون مثل هورمون هموستیسین فعالیت بیشتری میکنه که یک هورمون التهابزا تو بدن هست. مورد بعدی هم که باعث پیری زودرس میشه، اما قبلش ازتون میخوایم به خاطر مهم بودن این ویدیو لایک یادتون نره. غذاهای فریز شده و غذاهای منجمد. غذاهای فریز شده بعد از 3 هفته وقتی که داخل فریزر هستن بیشترین املاح و مواد معدنی و ویتامین هاشون رو از دست میدن و ما فقط داریم توفاله اون غذا رو استفاده میکنیم که باعث بسیاری از آلرژی ها و پیری زودرس میشه. غذاهای منجمد هم که تکلیفش روشنه، سدیم بالایی دارن و وقتی هم که اینا رو داخل مایکروویو میذاریم که خیلی سریع آماده میشه و بعد بیرون میارین، غذاها وقتی به این شکل استفاده میشن باعث احتباس مایات تو بدن میشن. یک نشونه هم داره، فرد یک صورت پفالود داره، مخصوصا وقتی که صبح از خواب بیدار میشن این افراد چشاشون خیلی پف داره، یک ورم خاصی صورت داره که این صورت پفالود هم سن و بیشتر از اونی که هست نشون میده و باعث پیری زودرس میشه. وقتی صحبت از آبرسانی پوست میشه و پوستای با تراوت، معمولا این تو ذهن میاد که ما نیاز به آبرسان داریم، پس مایعات زیادی استفاده کنیم، مخصوصا آب، تا این جبرانش بشه. نه اینکه این غلط باشه، اما کامل نیست. ما در بحث آبرسانی پوست هم آب سالم نیاز داریم، ترجیحاً آبی که بدون کلر باشه. یکی از عوامل ضد پیری آب کلردار هست که هم مو رو زودتر از موعد سفید میکنه و هم پوست رو فرسوده میکنه. در کنار آب سالم که باید روزانه حداقل 6 لیوان استفاده بشه، چربی مناسب هم لازمه. در بحث هیدراته کردن پوست ما یه چربی خوب لازم داریم، چه به صورت موضعی و چه به صورت خوراکی. این چربی خوب روغن زیتون میتونه باشه، خیلی بی‌نظیره و میشه ساعتها راجبش صحبت کرد. روغن زیتون پوست رو نرم و ارتجاعی میکنه، چه به صورت ماساژ روی پوست چه به صورت خوراکی. بهتر بعد از هر وعده غذاییمون یه قاشق روغن زیتون استفاده کنیم یا 1-2 قاشق قبل از خواب یا به اندازه کافی همراه انواع سالات ها استفاده کنیم. امتحان کنید و ببینید پوستتون چقدر متفاوت خواهد شد. اگه طالب این هستین که جوانتر از آنی که هستین به نظر بیان، ویدیوی کشنده تر از شکر رو ببینید. ما کاملا تو اون ویدیو به انواع استفاده از روغن‌ها و روغن‌های سالم چه روغن‌هایی هستن مشخصاتش رو گفتیم و خیلی تکمیل به این قضیه پرداختیم. در بحث لوازم آرایشی، یکی از علتهای مهم پیری زودرس لوازم آرایشی هست که افراد دارن استفاده میکنن و کاملا منافذ پوست رو میبنده، باعث پیری زودرس میشه. بعد از این طرف خانم ها دائما دنبال راهکارهایی میگردن که پوستشون رو جوان کنن، پاکسازی انجام میدن، کرم‌های مختلف میخرن، اما غافل از این که خود همون لوازم آرایشی علت مهمی هست. و همچنین از ساعت 11 صبح تا 3 الی 4 بعد از ظهر از آفتاب مراقبت داشته باشیم. این تایم بدترین ضررها رو برای پوست داره، اما آفتاب صبحگاهی و دم و غروب فوق‌العاده برای سلامتی مفید هستش. ورزش، همه میدونیم ورزش خوبه، همه میدونیم پیاده روی برای سلامتی خوبه، اما افراد کمی هستن که بهش اهمیت واقعا بدن. وقتی هم میگیم ورزش کردن به این معنی نیست که حتما باید ورزش‌های حرفه‌ای انجام بدیم، حتما باید بریم باشگاه ثبت نام کنیم، در حالی که یک پیاده روی روزانه 30 دقیقه‌ای میتونه سلامت ما رو تضمین کنه. افرادی که انواع بیماری‌ها رو دارن اما ورزش میکنن، این افراد نسبت به افرادی که هیچ بیماری خاصی ندارن اما تحرک هم ندارن،
اینا وضعشون بهتره. این اهمیت ورزش رو میرسونه. به ازای هر 1 ساعت ورزشی که انجام میدیم 3 ساعت به طول عمرمون اضافه میشه و این قابل تحمله. عزیزانی که شغلشون طوری هست که ساعتها باید پشت میز بشینن و تحرک ندارن، هر 20 دقیقه 2 دقیقه باید راه برن، اندازه که برن لیوانشون رو بشورن باید این کار رو انجام بدن، اگر نه دچار گردش خون ضعیف که متعاقباً میشه خمیازه، کم انرژی بودن. اگه میخواین راندمان کارتون بالاتر بره، هر 20 دقیقه 2 دقیقه راه برید. خواب کافی کلاً سبک زندگی رو تغییر کرده. اکثرا شبا بیدارن، روز که میشه تازه میخوابن. عزیزانی هستن که من سراغ دارم 6 صبح میخوابه، تمام طول شب و بیداره. خب قطعا روی سلامتیش اثر میذاره و دچار پیری زودرس میشه. خواب شب یک ریکاوریه، بدن خودشو بازسازی میکنه. هر جا آسیبی دیده باشه، هر بافتی دچار تخریب شده باشه، سمزدایی بدن در طول شب هست. پس مهمه تایم شب و خواب عمیق داشته باشیم. 1.5 ساعت قبل از طلوع آفتاب اگه تو اون تایما بیدار باشیم، چون انرژی های کیهانی در رفت آمد هستن، باعث نشاط و سلامتی و طول عمر میشه. حداقل دقایقی رو بیدار باشیم، 10 دقیقه، 20 دقیقه، نیم ساعت این تایم رو بیدار باشیم، اون خودمون رو در معرض هوای آزاد قرار بدیم. در انتهای این ویدیو میخوام براتون یه پیشنهادی داشته باشم که من مطمئنم اگه استفاده کنید حتما تاثیر خیلی مثبتی روی جوانیتون خواهد داشت. نیروتون رو برمیگردونه، مخصوصا کسایی که نیروی جنسیشون کم هست، کسانی که انرژی ندارن، پوستشون خراب شده، حتما این کار رو انجام بدن. تا حالا به این موضوع دقت کردین چرا ملکه زنبور عسل 7 سال عمر میکنه و زنبورهای کارگر فقط 3 ماه؟ چون غذاشون با هم متفاوته. زنبورهای کارگر فقط 3 روز اول تولدشون ژل رویال استفاده میکنن و زنبور ملکه غذای همیشگیش ژل رویال هست و همین نشون میده که ژل رویال باعث سلامتی و نشاط و پیشگیری از پیری زودرس میشه. هورمون‌های جوان کننده داره. هر چیزی که برای جوانسازی بدن لازم هست ژل رویال داره. شما میتونید صبح ناشته ها اندازه 1 نخود ژل رویال رو زیر زبون بذارید تا آروم آروم جذب بزاقی اتفاق بیفته. همینقدر مجاز هستیم بخوریم. عزیزانی که دوست دارن پوست خیلی خوبی داشته باشن و هر آنچه که نیاز و لازمه داشتن یه پوست خوب هست و یاد بگیرن و خودشون تبدیل به یک مشاور پوست بشن که بتونن هم به خودشون کمک کنن و هم دیگران، ما پکیجی رو آماده کردیم در این زمینه که من خودم تدریس میکنم و هر آنچه که لازم هست بهتون گفته شده. کرم هایی که بهتون کمک میکنن، ساختش تو خونه خیلی راحته براتون، میتونید خودتون تو خونه درست کنید، از فوایدش بهره ببرین. روغن‌های ضد آفتاب بهتون معرفی کردیم، حتی یک سری از نکته‌ها و مواردی که برای کوچیک کردن بینی‌های گوشتی هست، یه سری ورزش‌های صورت که بهتون کمک میکنه پوست بهتری داشته باشین. همه اینا در این پکیج گنجونده شده. حالا چطور عزیزان میتونن اینو تهیه کنن؟ ما سایتی رو جدیداً افتتاح کردیم به اسم drgreenlife.com. وارد سایت بشین و هر آنچه اطلاعاتی که لازم دارین اونجا هستش.